سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این آلبالو پلو خوشرنگ و جذاب و این کوفته قلقلیای خوشمزه رو ببینیم. برای آماده کردن آلبالو پلو نیاز داریم به 600 گرم آلبالویی که قبلا هستش رو گرفتیم و 600 گرم شکر. داخل یه ظرف یه لایه از آلبالو بدون هسته میریزیم و یه لایه شکر. دوباره یه لایه آلبالو و یه لایه دیگه شکر و همینطور ادامه میدیم. حالا در ظرف رو میذاریم و اجازه میدیم که آلبالو آب بندازه. اگه عجله دارین ظرف رو بذارید خارج یخچال تو دمای محیط 1-2 ساعت بمونه تا آلبالوهاتون آب بندازن. در غیر این صورت میتونین بذارینش داخل یخچال 4 الی 8 ساعت یا حتی یه شب تا صبح بمونه تا آب بندازه. من گذاشتم 2 ساعت بیرون یخچال موند و به این شکل در اومد آلبالو و شکر. حالا اینو میذارم روی حرارت نسبتاً زیاد تا شروع کنه به جوشیدن و شکرش حل شه. بعد اینکه شروع کرد به جوشیدن حرارت رو ملایم میکنم و اجازه میدم 7 دقیقه آلبالو داخل شربت بجوشن و حین جوشیدن کفای روی سطحش رو تا جایی که امکانش هست جمع میکنم. بعد اینکه آلبالو 7 دقیقه داخل شربت پخته شدن، آلبالوها رو از قابلمه خارج میکنم تا بیشتر از این نپزن و له نشن. و اجازه میدم شربت حدود 10 دقیقه بجوشه تا قوام بیاد. برای اینکه بفهمی شربت قوام اومده یا نه، میتونین یک قاشق از شربت رو بریزین داخل یه ظرف و اجازه بدین خنک شه. اگه مثل تصویر شربت آروم حرکت کرد یعنی قوام اومده و آماده است. حالا آلبالوها رو به شربت اضافه میکنم و اجازه میدم 1-2 دقیقه همراه شربت بجوشه و بعد شعله رو خاموش میکنم. خب آلبالو و شربت آلبالو پلوی ما آماده است. حالا بریم سراغ مرحله بعدی. برای درست کردن کوفته قلقلیا 300 گرم گوشت چرخ کرده داریم و یه پیاز بزرگ رنده شده که آب اضافیشو گرفتیم و یک قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و یک قاشق چایخوری نمک. همه این مواد رو با هم دیگه انقدر ورز میدیم تا کاملا یه دست شه و حالت چسبندگی پیدا کنه. حالا از مایه گوشتمون اندازه گردو یا یکم کوچیک‌تر از گردو برمی‌داریم و به این شکل کوفته قلقلی درست می‌کنیم. اگه از گوشت گوسفندی یا گوشت پرچرب استفاده می‌کنیم، قلقلی‌ها رو کمی بزرگتر بردارید چون حین سرخ کردن سایزش کوچیک‌تر میشه. خب حالا بریم که سرخشون کنیم. داخل مایتابه روغن می‌ریزیم و اجازه میدیم روغن داغ شه. و بعد کوفته ها رو میشینیم داخل ظرف تا یه طرفشون سرخ شه. بعد کوفته ها رو برشون گردونیم تا طرف دیگرشون هم خوب سرخ شه. میتونین داخل مایتابه چند قاشق آب بریزین و در ظرف رو بذارین و اجازه بدین با شعله ریز کوفته هاتون مغز بکشن و بعد دوباره کمی تفتشون بدین تا کاملا سرخ شن. حالا 4 پیمونه برنجی رو که از 4-5 ساعت قبل همراه آب و نمک خیس کردیم میریزیم داخل آب جوش. بعد حدوداً 10 دقیقه که برنج زنده است و مغزش فعلا نرم نشده برنج رو آبکش میکنیم. از شربت آلبالو میریزیم داخل یه ظرف و با برنج سفید مخلوط میکنیم تا یه برنج خوشرنگ آلبالوی صورتی داشته باشیم. داخل یه ظرف دیگه برنج خوشرنگ و خوش عطر زعفرونی آماده میکنیم. داخل قابلمه 3-4 قاشق روغن بریزین و هر تهدیگی که دوست داشتین ته قابلمه بچینین.
بعد اینکه ته‌دیگ و چیدیم یه لایه از برنج سفید میریزیم داخل قابلمه. حالا یه لایه از برنج صورتی و آلبالویی. و حالا یه لایه از آلبالوهایی که آماده کرده بودیم میریزیم وسط برنج. آلبالو رو باید حتما وسط برنج بریزیم چون خیلی سریع میسوزه. حالا یه لایه از برنج زعفرونی رو میریزیم. میتونین از کوفته‌هایی که آماده کرده بودین هم استفاده کنید. اما برای آلبالو پلوی مجلسی بهتره که کوفته‌ها رو بعداً حین سرو روی برنج بذاریم. بعد اینکه تمام برنج‌ها رو ریختیم روی برنج از شربت آلبالو میدیم. و حدود نصف استکان آب اضافه کردم به روغن کوفته قلقلیا و به عنوان آب روغن ازش استفاده میکنم. این کار باعث میشه آلبالو پلو خیلی خوش‌طعم‌تر شه. حالا در قابلمه رو میذاریم و بعد اینکه بخار برنج بالا اومد حرارت رو ملایم میکنیم و دم کنی میذاریم و اجازه میدیم برای حدود نیم ساعت الی 45 دقیقه برنج دم بکشه. بعد اینکه برنج دم کشید حالا روی برنج کره آب شده به همراه زعفرون میدن تا بسیار خوش‌طعم‌تر و خوش‌عطرتر شه. اینم از آلبالو پلوی ما که آماده شد و یه برنج سرنگ و بسیار جذاب و خوشمزه داریم. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.